از تقدیمات شهلا سیف‌الدین‌آور. با نوکسانی زندگی گردن ندادم، از زیر تیغ با سری بالا گذشتم. عشق را نصیب به کسی کن که لایق آن باشد، نه تشنه آن، زیرا هر تشنه روز سیراب می شود. آدم ها تا حد مردن از خودشان خسته‌ات می کنند، دلگیرت می کنند، ترکت نمی کنند، اما مجبورت می کنند که ترکشان کنی. بهترین ترانه قصه ها در پرتر شهلا سیف‌الدین‌آور.